وای باز چی شده؟ مادر خواهر زن شوهر خالم عروس شده، پسر پول نداره پدر زنه عبوس شده، وسط عروسیشون باقالی پلو تموم شده، عاقده عقد و نخوند رابطه‌شون حروم شده. عزیزم زندگی شخصیشون به ما ربطی نداره. وای الان چی شد؟ سمیرا هر روز هفته عاشق شایان میشد، شایانه لاشی بودش با همه تیک و تاک میخورد. سمیرا تو مهمونی شایانو دید با نسترن، خب بعدش چی شد؟ بعد از نسترن هیچی دیگه نموندش باقی، رابطهشون تموم شد. عزیزم انقدر تو زندگی بقیه نباش. وای الان چی شد؟ پسره تو خیابون گفته بیایم پارتی کنیم، این یکی یکم چته فندکشو پیدا کنیم، این یکی یار نداره پول نداره کار نداره، وای چالش جدید اومد بریم اونو اجرا کنیم. عزیزم بیا دنیای مجازیمون یکم دور بشیم و دنیای خفه شو بابا، واقعیمون بریم آیفون بدیم فالوور بگیریم. هی بابا تو خب منو میشناسی، بیا آیفون بدم بهت. ولم کن.